11 مارس 2023 لوئیس از خونه بیرون زد و به مادر و پدرش گفت که دارم میرم خونه بهترین دوستم و تا قبل از بعد از ظهر برمیگردم خونه. ولی لوئیس هیچ وقت خونه برنگشت و همین یک غیبت ساده جرقه بزرگی شد برای یکی از پرحرف و حدیث ترین پرونده های آلمان. داستانی که نه تنها یک کشور رو درگیر خودش کرد، بلکه صدای خیلیا در اومد تا یک قانونی که خیلی قدیمی بود توی آلمان رو تغییر بدن. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و واقعی علاقه دارید، میتونید از زیر همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از ویدیوهای جدید مطلع شید. همونطوری که قول دادم امروز تایم خالی پیدا کردم و با مهمون ویژه آقای چارلی اومدم که داره اینو بو میکنه. خوشش نیامد گفتم داره بو میکنه. خودشو زده به اون راه، یعنی نه من اصلا از این آتش خالا خوشم نمیاد. بریم به فراینبرگ در آلمان. میخوایم با یک کاراکتری آشنا شیم به اسم لوئیز فقط که ما تا انتها لوئیز صداش میکنیم. یه دختر 12 ساله مهربون و بسیار شیرین که توی این شهر کوچیک همراه با خانواده‌اش زندگی میکرد. هم مدرسه میرفت، هم وقتشو با دوستاش و شبکه‌های اجتماعی میگذروند و یه زندگی کاملا معمولی و خوب داشت. از همونا که پر از تکالیف مدرسه، ترندای رقص، چالنجای شاد توی تیک تاک و خنده‌های بیخیال دور از مشکلات دنیا با دوستای صمیمیش. خانواده‌اش عاشقش بودن و همه چیز داشت نرمال و خوب پیش میرفت. اون شنبه 11 مارس 2023 مثل بقیه روزا شروع شد. لوئیس با خانواده‌اش نهارش رو میخوره، به مادر و پدرش میگه که من میخوام برم خونه یکی از دوستای صمیمیم به اسم آنا ماریا هافمن و به زودی برمیگردم، یعنی تا نزدیکی غروب قبل از اینکه هوا تاریک شه قطعاً خونه‌ام. خونه آنا ماریا هافمن فقط 3 کیلومتر فاصله داشت تا خونه لوئیس و خانواده لوئیس هم آنا ماریا رو میشناختن، بارها رفته بود خونه آنا ماریا. برنامه‌شون چی بود؟ همون چیزایی که همیشه انجام میدادن. ریکورد ویدیو واسه تیک تاک، حرفای دخترونه، اسنک خوردن و کلی خندیدن. قبل از ادامه پرونده نکته مهمی رو بهتون بگم. توی این کیس ما داریم راجع به افرادی صحبت می‌کنیم که زیر سن قانونی هن. به دلایل قانونی و حفظ حریم خصوصی در آلمان مشخص نیست که برخی از اسامی واقعیت دارن یا ساختگی‌اند توی این پرونده. برگردیم به لوئیس. میره خونه دوستش و همه چیز داشت عادی پیش میرفت تا اینکه غروب میشه و هنوز برنگشته خونه. خانواده‌اش شروع میکنن به نگران شدن. چند بار بهش زنگ زدن، پیام دادن، پیام پشت پیام، اما هیچ کدوم رو لوئیس پاسخ نمیداد و این خیلی عجیب بود. لوئیس شخصیتش از اینایی نبودش که بیخیال بشه یا تماس‌ها و پیام‌های خانواده‌اش رو جواب نده. anyway خانواده‌اش سعی کردن خونسردی خودشون رو حفظ کنن. گفتم بالاخره جوونه دیگه، شاید حواسش پرت شده، بی‌دقتی کرده، شارژ گوشیش تموم شده. شاید اصلا صدای میوزیک زیاده و نشنیده که گوشیش داره زنگ میخوره. برای همین تصمیم میگیرن اوکی بیشتر از این نگران نمیشیم، وای میسیم لوئیس که اومد خونه باهاش جدی راجع به این موضوع صحبت میکنیم که عزیز من وقتی میری خونه دوستت باید حواست به گوشیت باشه چون ما نگرانت میشیم. نگرانیو کنار گذاشته بودن تا زمانی که تلفنشون زنگ میخوره و آنا ماریا پشت خط بود. یه حرفی میزنه که خانواده لوئیس دوباره نگرانیشون شروع میشه و حتی چند برابر بیشتر از قبل. آنا ماریا کی بود؟ همون دوستی که لوئیس رفته بود خونش و به خانواده لوئیس چی میگه؟ میگه که من تماس گرفتم ببینم لوئیس برگشته خونه یا نه. خانواده لوئیس میگن یعنی چی؟ مگه لوئیس خونه تو نیست؟ خونه شما نیست؟ و میگه که نه، قرار بود وقتی رسید خونه به من خبر بده که من از نگرانی در بیام، اما الان تایم زیادی گذشته، با اینکه گفتیم فاصله خونه این دو نفر به هم نزدیک بود و هنوز به من تکسی نداده و پیام‌های منو جواب نمیده. برای همین من تصمیم گرفتم با شما تماس بگیرم تا خیالم راحت شه که لوئیس رسیده خونه. خانواده لوئیس از آنا ماریا میپرسن تا کی پیش هم بودین و آنا ماریا میگه ما تقریبا دور بر ساعت 5:30 عصر بود که با هم خدافظی کردیم. خب این خیلی آنیوژواله که ساعت 5:30 لوئیس خونه دوست صمیمیش رو ترک کرده و نه دوستش ازش خبر داره و نه خانواده‌اش به خونه هم برنگشته. الان خانواده لوئیس بعد از شنیدن این حرف واقعا وحشت زده شدن، چون تا اون لحظه فکر می‌کردن لوئیس پیش دوستشه و همینطور مسیر برگشت دخترشون از داخل یه جنگل رد میشد. هوا سرد و برفی بود و حالا اگه گم شده باشه چی؟ یا یه اتفاق بدی براش افتاده باشه؟ چرا اصلا جواب گوشیشو نمیده؟ چرا به تلفنش دسترسی نداره؟ تمام تلفن‌ها و پیام‌ها و تماس‌ها بی‌پاسخ موندن.
و اون لحظه شد که دیگه حال پدر و مادر لوئیس واقعا بد بود. یک اضطرابی قاطی یه جور امید کاذب شده بود، انگار که فقط باید زودتر پیداش کنن و دیگه همه چیز تموم شه. میدونید از این امیدایی که توی همچین شرایطی سراغ ما میاد، امیدهایی که از یه طرف میدونیم موقعیت حساسیه، یونیکه، تا حالا اینجوری پیش نیومده، و از طرف دیگه هم نمیخوایم قبول کنیم که ممکنه یک حادثه خیلی بدی پشت این اتفاق باشه و میخوایم دل خودمون رو خوش کنیم، بگیم نه همه چیز اوکیه، حال دخترمون خوبه، برمیگرده، گوشیشو جواب میده. حالا وضعیت آب و هوا و فصل رو میخوام بهتون بگم. زمین پوشیده شده بود از برف، هوا خیلی تاریکه، اون مناطق همه جنگلیه و وقتی میگم مناطق جنگلی یعنی یک سکوت خیلی سنگینی که معمولاً توی بعد از ظهرها تو جنگلا به وجود میاد. خانواده لوئیس با عجله خودشون رو رسوندن پیش پلیس. خبر مفقودی دخترشون رو دادن و خب سن دخترشون هم زیر سن قانونیه دیگه، یعنی پرونده حساسیه و فقط از یه چیز خیلی میترسیدن. اگر لوئیس هرگز دیگه پیدا نشه چی؟ اگه دیگه هیچ وقت دخترمون رو زنده نبینیم باید چی کار کنیم؟ خب من به اون پوینتی رسیدم که دیگه نمیتونم اینجوری سیخ و مؤدبانه بشینم و باید چارزانو بشینم. یادمه یکی بار کامنت گذاشته بود وقتی شما اینجوری چارزانو میشینید دارید به مخاطب بی احترامی میکنید. Watch me now. بزرگوار فاز 50 سال پیشو گرفته بود که میگفتن جلو مثلا بزرگتر پاتون رو دراز نکنین و این داستانای اون زمان. حالا الان چون ما تا سال 2025 هستیم احتمالاً اینجوریه که یعنی چه آدم جلو دوربین که پاشو دراز نمیکنه، ولی چرا من از همونم که جلو دوربینم پامو دراز میکنم. وقتی پلیس گزارش مفقودی لوئیس رو گرفت اولش مثل پدر و مادر لوئیس داشت فکر میکرد. دختر بچه‌ست دیگه، حواسش پرت شده، مشغول بازی یا رقصیدن با دوستش شده یا حتی بیرون از خونه یه چیزی حواسش رو پرت کرده و مسیر رو گم کرده و پیداش میکنیم. You know like lost in the wild. منطقی هم بود چون گفتم منطقه جنگلیه و خب خیلی طبیعیه که یه نفر توش گم شه. به علاوه این که زمستونه، مسیر پر از برفه، وقتی مسیر برفیه شما سخت‌تر میتونی نشونه گذاری کنی تا راه برگشتت رو پیدا کنی. از اون طرف نگران بودن چون این مسیر جنگلی یک راه خطرناکی بود تقریباً. تو زمستونا این مسیر واقعا خطرناک و وحشتناک میشد. پلیس همون لحظه جستجو رو شروع کرد ولی خب واقعا کار سختی رو پیش رو داشتن به خاطر اینکه هوا سرد بود، همه جا تاریک بود، دیدشون توی شب کور بود و هی هم زمان داره بیشتر و بیشتر میره جلو. الان دیگه شده شب و واقعا پلیس اون دیدی که نیروها معمولا توی روز دارن و توی شب نداشت. حتی چون همچنان داشت برف میومد، برف میتونست جای رد پاهای لوئیس رو هم بپوشونه که این اتفاق هم افتاده بود. هیچ رد پایی هم نمیدیدن از لوئیس. در نهایت مجبور میشن عملیات اون شب متوقف کنن چون فایده ای نداشت. نیروی پلیس و خانواده لوئیس با دلنگرانی و چشمی پر از انتظار مجبور بودن یه شب تا صبحی که اندازه 1 سال مخصوصا برای خانواده لوئیس گذشته رو سپری کنن، طی کنن تا فقط فردا اولین نوری که از خورشید اومد رو زمین بتونن دوباره جستجو رو ادامه بدن. و واقعا اون شب پدر و مادر لوئیس بدترین شب زندگیشون رو گذروندن. واقعا براشون اون شب اندازه 1 قرن طول کشید. انگار ساعت نمیخواست بره جلو، انگار ساعت داشت کش می اومد. کل شب رو بیدار بودن، منتظر مونده بودن، با هر صدای تلفن یا هر صدای زنگ در تپش قلب میگرفتن، امیدوار میشدن و از اون طرف هم میترسیدن نکنه پلیس پشت در باشه یا پشت خط باشه و بخواد خبر خیلی بدی به ما بده. ببینید امروز روز حل حوله منه و من در روز حل حوله نشستم دارم برای شما ریکورد میکنم و نزدیک پریودمه و هیولای درونم، اژدهای درونم که خیلی دلش میخواد غذا بخوره بیدار شده. پس هر خوراکی ممکنه من تو این پرونده بیارم و بخوریم البته. فردا میشه، هوا هنوز ابری بود و آفتاب آنچنانی توی آسمون نبود، اما با همین نور کم عملیات جستجوی گسترده رو شروع کرد پلیسا، آتش نشانا و داوطلبا همه جا پخش شدن. مسیرهای مختلف، جنگلای پرت، کنار رودخونه ها، حتی جاده های نزدیک رو هم کامل زیر و رو کردن. سگای جستجوگر آوردن، سگای جستجوگری که مخصوص پلیس بود تا شاید بتونن رد پای لوئیس رو پیدا کنن. از اون طرف یه سری پهپاد توی آسمون در حال گشتن منطقه بودن برای اینکه خب دید بهتری از حرکت یا هر گونه نشونه ای از لوئیس ببینن. برای پدر و مادر لوئیس هر دقیقه بی جواب مثل پیورگنی بود. اونا فقط یه چیز می‌خواستن، دخترمون برگرده خونه، سالم، زنده، سرحال. ساعت‌ها گذشته بود اما هیچ خبری از لوئیس نبود.
و میدونید این بیخبری الان داره یک حس خیلی ترسناکتر و سنگینتری به خانواده لوئیس میده. هر ثانیه و دقیقه‌ای که میگذره بیشتر و بیشتر میفهمن این بیخبریه دلیل خوبی پشت خودش نداره. انگار همه چیز دست به دست هم داده بود تا نشون بده یک اتفاق وحشتناکی داره میافته. Something sinister. از اون طرف که پلیس عملیات جستجو برای لوئیس رو پیدا کرده، شروع کرده به صحبت کردن با اطرافیان لوئیس. یعنی بازجویی از نزدیکترین آدم‌هایی که توی زندگی لوئیس بودن، مثل همون خانواده‌اش، مثل دوستاش، همکلاسیاش یا حالا کلاً دایره آدم‌های دور و برش دیگه. چون هر چی زمان بیشتر میگذشت، احتمال زنده موندن لوئیس کمتر و کمتر میشد. خب طبیعتاً اولین کسایی که پلیس رفت سراغشون تا ازشون بازجویی کنه پدر و مادر لوئیس بودن. با اینکه حالشون خیلی بد بود، چشماشون خیس از اشک بود، نمیتونستن واقعا یه جاهایی با پلیس صحبت کنن، همکاری کردن. هر چیزی که درباره دخترشون میدونستن، خصوصیات اخلاقیش، اتفاقای چند روز اخیر، همه رو به پلیس گفتن. از اون طرف پلیس باید میرفت سراغ آنا ماریا، دوست صمیمی لوئیس، به خاطر اینکه به هر حال اون آخرین نفری بود که لوئیس رو زنده دیده بود. برای همین آنا ماریا رو میخوان تا بیاد به پلیس استیشن و با پلیسا صحبت کنه. آنا ماریا میاد، سعی میکنه نهایت همکاری رو بکنه، به نیروی پلیس میگه من صمیمی ترین دوست لوئیسم. همون روزی که لوئیس گم شده بود ما تا بعد از ظهرش رو با هم وقت گذروندیم. حدود ساعت 5:30 بود که لوئیس از من خداحافظی کرد، گفت باید برم خونه که دیگه هوا تاریک نشه و خانواده‌ام نگران نشه و اون آخرین باری بود که من لوئیس رو دیدم. همون چیزایی که به خانواده لوئیس هم گفته بود. در حالی که بازجویی ادامه داشت، یهو هول و هوش ساعت 12:30 ظهر یک خبری مثل پتک رو سر همه فرود اومد. لوئیس پیدا شده بود. یه سگ پلیس تونسته بود ردشو بزنه و اونم نه توی یه جای معمولی بلکه وسط یه جنگل. درست همون جایی که لوئیس معمولاً ازش رد میشد تا مسیرشو تا خونه کوتاه‌تر کنه. اما برخلاف آرزوی همه لوئیس زنده نبود. و در واقع این لوئیس سالم و زنده نبود که پیدا شده بود، بلکه جسدش رو پیدا کرده بودن. جسدش ته دره بود و حالتی بود که انگار یک نفر با خشونت پرتش کرده از اون دره پایین. هم به خاطر حال و هوای لوکیشن، زمستون بود، هوا سنگین بود، برفی بود، با اینکه روز بود همه جا تاریک بود، هم به خاطر سن و سال لوئیس، این صحنه کرایم سین و پیدا شدن جسدش انقدر وحشتناک بود که انگار مستقیم از دل یه فیلم ترسناک اومده بیرون. اما خب این کرایم سین فقط ظاهر ماجرا بود و وقتی رفتن جسدش رو بررسی کردن متوجه شدن که ای کاش فقط پرت شده بود پایین، بلکه این دختر 12 ساله با 32 تا ضربه چاقو به قتل رسیده. بله، 32 تا ضربه. و بدتر از همه این که هیچ کدوم از این ضربه ها مرگبار نبودن. یعنی لوئیس بعد از 32 تا ضربه‌ای که خورده تا مدت‌ها زنده مونده و قطعاً یک دردی فراتر از حد تصور و تحمل کرده. پزشک قانونی گفت که توی همون منطقه مورد حمله قرار گرفته، هنوز زنده بوده وقتی پرتش کردن ته دره. اما با وجود ضربه‌های چاقو، با وجود پرت شدنش به دره، جونش رو از دست نداده و این ضربه‌ها و پرت شدن باعث مرگش نبوده. اون انقدر توی سرمایه وحشی و وسط برف مونده، انقدر خونریزی شدید کرده که در نهایت جون داده. حالا همه داشتن یه سوال از خودشون میپرسیدن: چرا اونجا؟ چرا اونقدر دور از مسیر معمول برگشتش؟ اونجایی که جنازش پیدا شده بود درست کنار یه مسیر دوچرخه سواری بود، نزدیک یه کارخونه فراوری استخون. و نکته عجیب‌تر این که اون منطقه توی مسیر برگشت به خونه نبود، دقیقاً خلاف جهت بود. این یعنی چی؟ یعنی یا یک نفر به زور کشوندتش اونجا، یا یک روانی توی اون منطقه کمین کرده بوده و در حالی که لوئیس راهش رو گم کرده بود، همزمان این آدم هم تصمیم گرفته آسیب برسونه بهش. همه فکر می‌کردن با یک قاتل سریالی مرد با انگیزه جنسی طرفن، یک قاتل سریالی که احتمال خیلی زیاد پدوفایله. اما خب خیلی زود مشخص میشه که هیچ جای تجاوز روی جسد لوئیس وجود نداشته. هیچ چیزی توی جسدش، روی لباساش، روی اندامش نشون دهنده این نبوده که آزار جنسی بهش وارد شده و خب این یعنی قتل جنبه جنسی نداشته. پس اگر هیچ نشونه ای از خشونت جنسی نبود، انگیزه این حجم از خشونت و قتل یک کودک 12 ساله چی میتونه باشه؟ چیزی که برای پلیس خیلی جلب توجه میکرد تعداد ضربه‌های چاقو بود. چرا؟ چون تجربه پلیس در پرونده‌های جنایی اینو میگه که وقتی یک نفر با این میزان چاقو از دنیا میره، یعنی قاتل
یک رابطه شخصی با مقتول داشته، میشناختتش، یک خصومتی باهاش داشته، یک حس خشم، نفرت، حسادت، هر چی. و معمولا یک قتل رندوم نیست. بهش میگن crime of passion. این حجم از خشم و نفرت کار یک غریبه رندوم نیست. این یک خشم کنترل نشده است، یک نفرت قدیمیه که توی اون شخص مونده و خودش رو به این شکل بروز داده. پس حالا احتمال این که یک آشنا پشت قتل لوئیس باشه خیلی رفته بالا. اما اینجاست که یه سوال دیوونه کننده ذهن همه رو مشغول به خودش کرد. کی ممکنه از یه دختر 12 ساله این همه کینه داشته باشه؟ الان دیگه پلیس مطمئنه که 100% باید زومش رو بذاره روی اطرافیان و آشناهای لوئیس، کسایی که میشناسنش، کسایی که باش در ارتباط بودن، دوستا، هم مدرسه یا خانواده، فامیل، همسایه، هر کسی که اطراف لوئیس بود دونه دونه رفت زیر ذره‌بین پلیس. اما فقط 2 روز بعد، یعنی توی تاریخ 14 مارس، اتفاقی افتاد که نه تنها روند پرونده رو عوض کرد، بلکه تمام آلمان رو شاک کرد و بحث بسیار بزرگی تو کل کشور رو انداخت. پلیس توی یک کنفرانس مطبوعاتی خبری رو اعلام کرد که تا اون لحظه هیچ کس حتی تصورش رو هم نمی کرد. میگه که 2 نفر به قتل لوئیس اعتراف کردن. اما حالا چیزی که واقعا عجیب بود برای این پرونده، اینو میخوام بهتون بگم. همه منتظر بودن قاتل یک مرد بدبوی فریک پدوفایل باشه که حالا به خاطر 1000 تا مشکلی که توی گذشته یا زندگی الانش داره چنین قتلی انجام داده. میدونید سناریویی که ما توی خیلی از پرونده‌های جنایی با هم بررسی کردیم. اما اولا قاتل یک نفر نبود، ما 2 تا قاتل اینجا داریم. دوما قاتلین ما کودکن. 2 تا دختر 12 و 13 ساله قاتل‌های لوئیس بودن. ببینید واقعا کودکن، 12 و 13 ساله. 2 تا بچه‌ای که شما وقتی تو خیابون می‌بینینشون یا تو چشم همه بی آزار، بی گناه، معصوم به نظر میان. 2 تا کودکی که عادی ظاهرشون، رفتارشون، زندگیشون، اما حالا یه همچین قتل به این فجیعی و با خشونت بالا انجام دادن. اما هنوز یه چیز دیگه مونده بود که باعث شد باز هم نفس بقیه بند بیاد. پلیس گفت لوئیس نه با چاقو بلکه با یه جور ناخونگیر تیز و بزرگ به قتل رسیده. نه چاقو، نه سلاح حرفه‌ای، بلکه یه وسیله کوچیک و خونگی که از توی خونه برداشته شده بود. تو خونه همه ناخونگیر هست و این نشون میداد که این قتل نه تنها از روی عصبانیت بلکه با تصمیم قبلی و نقشه بوده. ببینید پرونده هایی که توشون قاتل یا قاتلین زیر سن قانونی هستن، پذیرشش برای جامعه خیلی سخته. چیزی هم که بیشتر از همه مردم رو میترسوند این بودش که چنین قتلی باید از یه آدم سادیست بر بیاد، نه 2 تا کودک. نه یه بچه مدرسه‌ای، یه کسی که اصرار داره قربانیش رو زخمی کنه، باعث بشه زجر بکشه، اذیت بشه. این کارهایی نیست که ما از یک کودک انتظار داشته باشیم ببینیم. و بدتر از همه اینا اینه که جامعه فقط میدونستن قاتلین کودکن. قاتلین خودشون زیر 14 سال هستن. حالا اسمشون چیه، کیان، چیکارن، نه هیچی نمیدونستن و پلیس هیچ چیز بیشتری منتشر نکرده بود. پس همه آلمان پر شده بود از یک علامت سوال بزرگ. این 2 تا قاتل کودک کیان؟ چرا انقدر از لوئیس متنفر بودن؟ اصلاً چه چیزی ممکنه تو ذهن یک کودک این همه خشم و نفرت به وجود بیاره که باعث بشه طرف همچین قتلی انجام بده؟ ولی برای مدت طولانی تمام این سوالها همینجوری تو هوا معلق بود و هیچ جوابی مردم براش نداشتن. چرا؟ به خاطر اینکه دادستانی تصمیم گرفته بود به خاطر سن کم قاتلین، چون قاتلین هم زیر 14 سال بودن، اسامیشون رو پخش نکنه، چون قانون باید ازشون محافظت میکرد توی آلمان. بله، حتی بعد از یه همچین قتل فجیعی. They murdered someone and got a time out instead of prison. I mean, what is this? مهد کودکی برای قاتلا؟ حالتی که به قاتلا گفتن اوکی برید خونه، هم تسکاتون رو انجام بدید، ما به این پرونده ها رسیدگی میکنیم. یه کنفرانس خبری میذارن. توی این کنفرانس خبری خبرنگارا حسابی عصبانی بودن، یکی سوال میپرسیدن، دنبال انگیزه بودن، دنبال دلیل، دنبال جواب. ولی پلیس با یه چهره خیلی ناراحت و معذب میاد و فقط یه جمله میگه ما میدونیم چرا این قتل اتفاق افتاده، اما اجازه نداریم چیزی بگیم. میدونید حالتی شده بود انگار کل ملت دنبال عدالت برای لوئیس بودن. همه با خانواده‌اش احساس همدردی میکردن و موج خشم و اعتراض کل کشور رو گرفته بود. مردم پلاکارد دستشون گرفتن، به خیابونا ریختن، جلوی مجلس جمع شدن، فریاد میزدن که قانون باید عوض بشه، چون باورشون نمیشد یه همچین جنایتی با مهر محرمانه ساکت بشه. و الان پلیس مجبور بود خانواده
این دوتا قاتل رو هم از محل زندگیشون جدا کنه و ببره به یه سیف پلیس، به خاطر اینکه فضا خیلی بدجور شده بود و امکان داشت هر لحظه یه آدمی بفهمه که مثلا این قاتلین کیا هستن، خانواده قاتلین کجا زندگی میکنن و بریزن سرشون و یه بلایی سرشون بیارن. تو این خط زمانی حتی دادستانی دستور داد که باید تمام اکانت های مخصوص به قاتلین و شخص مقتول کلاً پاک شه، حالا از اینستاگرام، از تیک تاک یا هر پلتفرم دیگه‌ای که داخلش اکانت داشتن. و همچنان مردم با یک علامت سوال بزرگ خشمگین دارن به زندگیشون ادامه میدن و یا اعتراض میکنن که چرا این قتل انجام شد؟ اون قاتلین کی بودن؟ چرا به ما اطلاعات نمیدین؟ ما حق داریم بدونیم. اما رسانه ها قرار نبود بیکار بشینن و خبرنگارها انقدر جستجو کردن، انقدر سرچ کردن، انقدر به قول خودمون فضولی کردن که البته گاهی اوقات واقعا فضولی تو زندگی به درد میخوره، که تونستن هم اسامی قاتلین رو متوجه شن و هم محلی که پلیس مخفیشون کرده بود. و پلیس دوباره مجبور شد از اون لوکیشن ببرتشون به یک لوکیشن دیگه، چون اگه جای جدید هم دوباره لو بره مردم میریزن سرشون و معلوم نیست چه بلایی سر حالا این دوتا قاتل و خانواده‌شون میارن. این رو هم بگم خبرنگارا چجوری اسامی رو پیدا کردن. شروع کردن به صحبت کردن با تمام در و همسایه، صحبت کردن با تمام دوستها و همکلاسی های لوئیس. میدونید هر کسی که دور و بر لوئیس بود، همون روشی که پلیس رفته بود جلو، همون راهی که دقیقاً پلیس رفت تا بالاخره تونست قاتلین لوئیس رو پیدا کنه. و مردم شهرم همه قربونش برن پایه هر اطلاعاتی که داشتن، کوچکترین چیزهایی که دیده بودن و در اختیار خبرنگارا قرار دادن. و حالا ما میخوایم بریم ببینیم قاتلا کیا بودن. یکیش آنا ماریا بود، همون دوست صمیمی لوئیس که آخرین بار خونه اون دوستش رفته بود. و اون یکیشون هم یکی دیگه از دوستای لوئیس و آنا ماریا، دوست مشترکشون، همونایی که خودشونو بست فرند لوئیس معرفی میکردن. اسم اون یکی شخص هم لویاه که خب باز ما نمیدونیم آیا اینا اسمهای مستعارن و یا واقعیت دارن. اما چیزی که از اینجا به بعد باز دوباره باعث شد مردم از تعجب میخکوب بشن این بود که این دو نفر چقدر راحت بدون هیچ عذاب وجدانی، بدون هیچ حس ناراحتی این قتل رو انجام دادن. میدونید خیلی خونسرد، با وقاحت، زیرو شیم، این دو نفر لوئیس رو کشوندن به دل جنگل فقط برای اینکه بهش حمله کنن. و خب لوئیس هم به این دو نفر اعتماد کامل داشت دیگه، چون دوستاش بودن. و بعد از جنایتشون، بعد از اینکه قتل رو انجام دادن، خیلی راحت برگشتن خونه و نقش بهترین دوستای نگران رو بازی کردن. با خانواده لوئیس تماس گرفتن. ای وای ما از لوئیس خبر نداریم. تو جستجوها شرکت کردن، اشک تمساح ریختن، حتی سعی کردن پدر و مادر لوئیس رو مدام کلی دلداری بدن. آره واقعا انقدر بی‌وجدان بودن. و خب این جزئیات یعنی یک قتل از قبل برنامه‌ریزی شده. حتی پلیس میاد توی یک کنفرانس خبری به بقیه میگه که نه ما هیچ اطلاعاتی به دست نیاوردیم از اینکه این قاتلین قتل رو از قبل برنامه ریزی کرده بودن، براش پلان کرده بودن. طراحی قبلی برای این قتل از قبل نبوده. احتمالاً یک لحظه توی مدرسه با هم دعواشون شده و یک خشم آنی برای این دو نفر اتفاق افتاده. ولی خب این حرفای پلیس اصلاً مردم و خبرنگارها رو قانع نمی‌کرد. ما رو هم قانع نمی‌کنه. چارلی رو هم قانع نکرد. یادتونه پلیس عقب‌تر اومد و اوایل پرونده گفتش که سلاح قتل یک ناخونگیر بوده. دوباره توی کنفرانس خبری پلیس میگه که ما الان مطمئن نیستیم واقعا با ناخونگیر قتل رو انجام دادن یا نه و شاید سلاح قتل یک چاقو بوده، از این چاقوهای کوچیک تاشو که مثلا آدم‌ها تو جیبشون میذارن و این ور اون ور با خودشون حمل میکنن. و خب این عذر بدتر از گناهه. یعنی پلیس این کارو کرد که شاید مثلا جو عمومی آرومتر شه، ولی بدتر شد دیگه. چرا یه دو تا دختر 12 13 ساله باید این چاقو جیبیا با خودشون بیرون ببرن؟ اصلا چیز عادی نیست به عنوان یک کودک 12 13 ساله، حالا چه دختر چه پسر، با خودت یه چاقو این ور اون ور ببری که حالا اگر یک اتفاقی هم بیفته، اگر یک لحظه با دوستت هم دعوا شه، بگی خب اوکی من یه قمقمه آب دستمه، یه گوشی تو جیبمه، تو این یکی جیبم هم چاقو جیبی دارم، بذار با این چاقو جیبی بهش آسیب برسونم. حتی این دوتا دختر توی خانواده بدی زندگی نمی‌کردن. باز ما توی خیلی از خانواده ها مثلا دیدیم که حالا یه ذره به خاطر شرایط زندگیشون حالتیه که شاید بچه‌ها توی محیط لاتولوتی بزرگ شن و چاقو حمل کردن براشون خیلی عادی باشه. خانواده این دو نفر اینجوری نبودن. پس این دوتا دختر عادت نداشتن همیشه با خودشون چاقو حمل کنن.
این داره چیو میگه؟ داره میگه که این قتل از قبل برنامه‌ریزی شده بود. یکی دیگه از چیزایی که بعدها مشخص شد محل قتل بود. لوئیزو به یه قسمت دورافتاده از جنگل کشونده بودن و برای رسیدن به اون نقطه از یه تونل متروکه راه آهن ردش کرده بودن. یه مسیر کاملا تاریک و خلوت که درست در جهت برعکس راه خونه لوئیس قرار داشت. اگه قرار بود اتفاقی که بین این سه نفر افتاده یک دعوای آنی باشه، پس چرا از اون مسیر کشیده بودنش؟ چرا برده بودنش جایی که هیچ کس نباشه؟ خب معلومه، چون می‌خواستن یه چیزی رو مخفی کنن که بقیه نبینن. انتخاب اون مسیر هم داشت نشون میداد که این یک اتفاق لحظه‌ای، یک تصمیم آنی نبوده و همه اینا از قبل برنامه‌ریزی شده بود. اما چیزی که واقعا آدمو فریز میکنه اعتراف یکی از دخترها در طی بازجوییه. یکی از قاتلا، یعنی یکی از دخترها که خب ما اسمش رو نمیدونیم کدومشون دقیقاً این حرفو زده، به پلیس توی اعترافاتش گفته بودش که من خودم شخصا قصد آسیب رسوندن به لوئیس رو نداشتم، ولی وقتی اون یکی دختر یک کیسه پلاستیکی کشید رو سر لوئیس و با یک لحن تهدیدآمیز به من گفت که تو هم باید شرکت کنی و یه سنگ بزرگ برداری و بکوبی تو سر لوئیس، مجبور شدم این کارو بکنم. ما اینجا چند تا چیزو داریم میشنویم. یک، چندین و چند بار خفگی مصنوعی به لوئیس دست داده بوده، احتمال زیاد قبل از مرگش، چون میدونید این که یه نفر بیاد رو سر یکی دیگه کیسه بکشه برداره خوشایند نیست و قطعا سخته. و یک نوع شکنجه است که ما توی مثلا فیلم‌های خیلی جنگی خشن چیچی شاید ببینیم، نه یه شکنجه‌ای که دوتا کودک 12-13 ساله انجام بدن برای اون یکی دوستشون. نکته بعد این که اون یکی داشته به یکی دیگه شون میگفته که سنگ بردار و با سنگ ضربه بزن تو سر لوئیس. شدت خشم، میزان خشونت رو توی این پرونده دارید. و مورد دیگه توی این جنایت یک نفر نقش مطیع رو داشته، مثل یه سری از پرونده های جنایی که ما با هم بررسی کردیم. یکی از مجرم ها نقش لیدر رو بازی میکنه و اون یکی نقش فالوور، like dominant and submissive role. البته این اصلا باعث نمیشه دومی بی تقصیر باشه ها. و حالا برسیم به رفتار این دو نفر بعد از اینکه قتل رو انجام دادن. بعد از این قتل خیلی ریلکس برگشتن خونه، لباساشون رو عوض کردن، عادی رفتار کردن، دوش گرفتن. میدونید مثل قاتل‌های حرفه‌ای، مثل قاتل سریالی‌های حرفه‌ای که بارها و بارها این قتل رو انجام دادن و الان بلدن چجوری کاور کنن. انگار نه انگار که بابا ما همین چند ساعت پیش یک کودک بی‌دفاع رو بردیم وسط ناکجاآباد و به بدترین شکل شکنجهش کردیم و به قتل رسوندیمش. و خب میدونیم آنا ماری همون شب با خانواده لوئیس تماس گرفته بود، گفته بود من نگرانم، پس چرا لوئیس به من زنگ نزده، چرا خبر نداده رفته خونه، نگران نباشید من مطمئنم لوئیس برمیگرده. میدونید امید کاذب به خانواده لوئیس شروع کرده دادن و این در حالیه که خودش دخترشون رو به قتل رسونده. ولی خبیث‌ترین کارش وقتی بود که چند ساعت بعد از قتل یه ویدیو از خودشون دوتا گذاشتن که داشتن با هم توی تیک تاک میرقصیدن. یعنی همه چی براشون مسخره بازی و شوخی بوده. انگار نه انگار که جون یک نفر رو گرفتن، اونم اینقدر وحشتناک. تو طبیعی ترین حالات هم شما وقتی بفهمی دوست صمیمیت مفقود شده، چند ساعت بعدش نمیری شروع کنی رقص و چالش تیک تاک گذاشتن، چه برسه به اینکه خودت کشته باشیش و بعد شروع کنی رقصیدن جلوی دوربین و آپلود کردنش توی تیک تاک. حالا اینجا رو گوش کنید. پلیس فهمید این دوتا دختر قبل از اینکه این قتل رو انجام بدن یه چیزی رو توی گوشیاشون و حالا لپتاپ یا کلا دیوایسشون چک کرده بودن. سن قانونی مسئولیت کیفری در آلمان. حالا داستان چیه؟ طبق قانون آلمان افراد زیر 14 سال از نظر کیفری مسئول نیستن. یعنی حتی اگه به قتل هم اعتراف کنن نمیتونن محاکمه یا محکومیت داشته باشن. پس وقتی مشخص شد که آنا ماری و دوستش قبل از قتل داشتن این موضوع رو سرچ میکردن، واقعا همه پراشون ریخته بود. چون این دو نفر دقیقاً میدونستن دارن چی کار میکنن و برای اینکه از این موضوع اطمینان پیدا کنن سرچ کردن که خب ببین مثلا اگر ما بریم فلان دوستمون رو بکشیم چون زیر 14 سالیم به نظرت حکم میگیریم. بعد اون یکی به این گفته که نه فکر نمی‌کنم، نمیدونم. بعد مثلا آنا ماریا به اون یکی گفته خب که بذار سرچ بکنیم راجبش و اینو گوگل کردن و دیدن که نه خب چقدر عالی، توی آلمان اگر زیر 14 سال باشیم و قتل انجام بدیم حتی یک روز هم زندان نمیافتیم. So let's fucking do it.
میدونید یه حالتی که خب بدو تا 14 سالمون نشده یه قتلی انجام بدیم، ما که در هر صورت گیر نمیافتیم. پس دیگه تو این پوینت از پرونده به هیچ عنوان از هر زاویه‌ای که به داستان نگاه کنیم نمیتونیم بگیم یک خشم آنی بوده، یک لحظه عصبانی شدن، یک لحظه کنترل خودشون رو از دست دادن. استپ بای استپ این اتفاقها و این قتل با برنامه‌ریزی قبلی بوده، با آگاهی کامل از قانون و سوء استفاده ازش. و وقتی این اطلاعات منتشر شد، جامعه آلمان منفجر شدن از خشم. حالا این وسط پدر و مادر آنا ماریا اومدن یک توضیحی دادن به رسانه ها. توضیح که چه عرض کنم، بیشتر یک ماله گرفته بودن دستشون و داشتن ماله کشی میکردن، ماله کشی رو گندگویی که بچهشون بالا آورده بود. چی میگن؟ میگن دلیل این که آنا ماری این چیزها رو سرچ کرده، گوگل کرده، به خاطر این بوده که این اطلاعات رو توی مدرسه یاد گرفته بوده و چون دوست داشته بیشتر راجبش بدونه، چون راجب سن مسئولیت کیفری شنیده بود و خیلی اینترستینگ بود، اومده خونه و شروع کرده خونه هم سرچ زدن. آها، زارت قبل از قتل مردمم همه اولاغن، همه باور کردن اینو. نمیدونم، بعضی وقتا به نظرم مثلا خانواده افرادی که یک جرمی انجام دادن اگر فقط سکوت کنن میتونه خیلی واقعا درد کمتری داشته باشه، چون واقعا این حرف توهین به شعور مردم و خانواده لوئیسه. یعنی من احساس میکنم خانواده لوئیس تو این پوینت اینجوری بودن که واقعا ما رو انقدر احمق فرض کردین که ما همچین چیزی رو باور کنیم. خیلی هم اتفاقا گفتن که این فقط یه تلاش بی‌نتیجه از طرف پدر و مادرشه که بخوان تصویر دخترشون رو بیگناه نشون بدن جلوی حالا میدیا. ولی یک لحظه بیایید فکر کنیم که واقعا پدر و مادرش درست گفتن. اگر واقعا توی مدرسه همچین چیزهایی رو به بچه‌ها یاد دادن و توی مدرسه بچه‌ها گفتن که اگه زیر 14 سال باشید مجازات نمیشید، پس واقعا باید یه فکری به حال بعضی از آموزش‌ها بکنن، چون بعضی چیزا توی یه سری از سنان نباید گفته شه. و باز یه موضوع خیلی مهم دیگه که ما توی این پرونده نباید فراموش کنیم، این دوتا دختر اگر بعد از قتلی که انجام دادن پشیمون میشدن، میرفتن به خانواده‌شون، به پلیس، به بقیه میگفتن و کمک میگرفتن، لوئیس زنده میموند. چون بهتون گفتم پزشک وقتی جسد لوئیس رو معاینه کرد، گفت با وجود تمام زخم‌ها و آسیب‌هایی که به لوئیس رسیده، لوئیس به خاطر اونا از دنیا نرفته، به خاطر اینکه توی برف سرما ول شده، رها شده و زیاد از حد خونریزی کرده، جونش رو از دست داده. پس این یعنی که میشد لوئیس رو نجات داد. به نظرم مقتولینی که قبل از مرگ ساعت‌های جا تنها میمونن توی حالا سرما، گرما و یک عالمه درد و خونریزی رو دارن تحمل میکنن، بدترین شکل مرگ رو تجربه میکنن تو پرونده های جنایی. چند ماه از قتل گذشته، پلیس سکوت کرده، به هیچ سوالی جواب نمیده، هیچ کس هیچ خبر دیگه ای از این پرونده نداره و بالاخره یه روز توی یک نشست خبری پلیس میاد و یه چیز رو اعلام میکنه، میگه پرونده بسته شده. Case shelved, closed. قاتلین هیچ حکمی نگرفتن، هیچ مجازاتی نشدن. No consequences. و جوری بود که مردم هم پیش بینی میکردن. یعنی بزرگترین ترس مردم همین بود. نکنه به خاطر این قانون آلمان این دو نفر قصر در برن و هیچ حکمی نگیرن و حتی یک روز رو هم توی دادگاه نگذرونن. حالا اصلا مهم نیست که این قتل از قبل برنامه ریزی شده بود براش یا اتفاقی یهو ناگهانی به وجود اومده بود. در هر صورت دو تا قاتل کوچیک که زیر سن قانونی زیر 14 سال هستن هیچ وقت محاکمه نمیشن. یعنی یک نفر که زیر 14 ساله اگر خشن‌ترین، وحشی‌ترین و جنایتبارترین قتل دنیا رو انجام بده، باز هم چون زیر 14 ساله حکم نمیگیره. همین اتفاق، همین پرونده باعث شد که یک بحث بزرگی توی آلمان بین مردم را بیفته و اونم این که بابا باید بیاید این حداقل سن مسئولیت کیفری رو تغییر بدین. مردم اینجوری بودن که ما خسته شدیم از این که کودک‌های 11-12 ساله خیلی راحت میرن آدم میکشن و بعدم زارت از زیرش در میرن بدون هیچ پانیشمنتی. دولت آلمان گفت باشه اوکی، ما داریم این موضوع رو بررسی میکنیم و حالا تو فکر اینیم که بتونیم این موضوع رو عوض کنیم، ولی تا به همین امروز که من دارم این رکورد رو انجام میدم تغییری توی قانون به وجود نیامده. با شناختی هم که از آلمان
دارن و پروسه های اداریش همین الان هم تصمیم بگیرن تصویب کنن همچین چیزیو 20 سال دیگه 100% تصویب شده. و حالا برسیم به اصلی ترین سوال که احتمالاً تا الان 1000 بار از خودتون پرسیدین و من گذاشتم اینجا بگم. اون سوالم اینه که چرا 2 دختر 12 ساله اصلاً باید چنین قتلی انجام بدن؟ دلیل قتل، انگیزه قتل چی بوده؟ دلیل قتل یک پسر بود. دقیقاً فقط به خاطر یک پسر، یک درام کودکانه عاشقانه احمقانه. حالا داستان چی بوده؟ یه پسری بوده که همزمان هم آنا ماری بهش علاقه داشته و هم لوئیس. بعد این پسره تصمیم میگیره که بره سمت لوئیس، یعنی از لوئیس خوشش میاد و از آنا ماریا خوشش نمیاد. همین موضوع یک حس حسادت و نفرت عمیق تو دل آنا ماریا به وجود میاره که کم کم بزرگ و تاریک میشه. این درگیری عشقی بچگونه باعث شد تو مدرسه بین بچه‌ها 2 جبهه مختلف شکل بگیره. لوئیس که تا قبلش خیلی تو مدرسه محبوب بود، یهو شد هدف اصلی بولی شدن و زورگویی. حتی بعضی از همکلاسی‌های لوئیس شروع کردن به آزار و اذیت‌های ریز اما مداوم برای لوئیس. نه که باهاش دعوا کنن و یا کتکش بزنن، اما کارهایی میکردن که رسما تحقیرش میکردن و یا طردش میکردن. مثلا وقتی که داشت رد میشد نگاه‌های تحقیرآمیز بهش مینداختن، زیر لب بهش تیکه مینداختن، پشت سرش گاسیپ میکردن یه جوری که به گوش خودش هم برسه. از جمع‌ها رسما طردش کرده بودن و خب همه اینا فشار روانی روی آدم میاره و لوئیس داشته تمام اینا رو تحمل میکرده توی مدرسه. وای چقدر خوشحالم من دیگه مدرسه نمیرم. الان که فکر میکنم من تو مدرسه نه هیچ وقت کسی رو بولی میکردم و نه بولی میشدم، ولی اصلا همون حال و هوای مدرسه، همون انبازیای مثلا بعضی از بچه‌ها واسه بقیه که نگاه میکردم، مثلا خیلی خوشحالم اون دوران تموم شده. اینقدر این رفتار رو تکرار کردن که از یه جایی به بعد لوئیس احساس طرد شدگی کامل داشت توی مدرسه، تا اینکه لوئیس تصمیم میگیره یه روز با یکی از افرادی که بزرگسال حساب میشه توی مدرسه این موضوع رو مطرح کنه. هویت این آدم علنی فاش نشده، ولی لوئیس میره و بهش میگه که چه اتفاقهایی داره براش میفته. میگه که اینجوریه، مثلا فلانی و فلانی و فلانی دارن منو بولی میکنن یا دارن رفتار بد به من نشون میدن، منو طرد کردن. و به خاطر همین شجاعتی که به خرج داده بود و توی مدرسه این موضوع رو با بقیه مطرح کرده بود، از سمت حالا مدیریت و اینا میرن سراغ بقیه اون بچه‌هایی که داشتن این کارا رو میکردن و دعوای حسابی میکننشون. برای یه مدت اوضاع آروم بود، ولی انگار آروم بود و واقعا آروم نشده بود. توی ظاهر آنا ماری و اون یکی دوستشون دوباره ارتباطشون رو با لوئیس شروع کرده بودن، با هم میگفتن، میخندیدن، تایم میذاشتن، این ور اون ور میرفتن، دوباره توی جمع‌ها لوئیس رو راه میدادن، با هم عکس میگرفتن و داشتن جلوی چشم همه نقش ماها دوستای خیلی خوبی هستیم با هم رو بازی میکردن. ولی پشت صحنه تمام این اتفاقا آنا ماری هیچ کدوم از این موضوعات رو فراموش نکرده بود. آنا ماری دیدگاهش اینطوری بود که ببین من هنوز یادم اون پسر تو رو انتخاب کرده، ببین من هنوز یادم تو رفتی چغلی کردی و مثلا به بقیه گفتی که میدونید مثلا بچه ننه بازی در آوردی و اون کینه بیشتر هم شده بود دیگه. پس ما حالا فهمیدیم که توی دوران تحصیل لوئیس چه چیزهایی داشت بهش میگذشت و رفتار دوستاش چجوری بودن و این 2 نفر دوستهای به ظاهر صمیمیش بودن. در واقع تمام این مدت که خودشونو خیلی صمیمی نشون میدادن و لوئیس رو دعوت میکردن خونشون، فقط برای این بوده که یک قاب قشنگی بسازن. ما الان دلیل این همه نفرتی که آنا ماریا از لوئیس داشت رو متوجه شدیم که چرا اون همه ضربه چاقو زده. البته برای ماها که ادالت هستیم فکر می‌کنم بذاره غیر قابل درک باشه که یعنی میدونی این موضوع ساده‌ایه، خب حالا ازش میگذشتی. البته باز اینم بگم ما خیلی از قتل‌های رو دیدیم که آدمای خرس گنده لنگ دراز انجام دادن و دلایلشون از اینم احمقانه‌تر و مسخره‌تر بوده. حالا اینجا رو گوش کنید. بعد از این قتل خانواده آنا ماری، بعد از اینکه یعنی پلیس گفت که پرونده بسته شده، ما نمیتونیم شما رو متهم کنیم، خانواده آنا ماری اینجوری بودن که ما احتمالاً دست دخترمون رو بخوایم بگیریم و برگردیم به برزیل، چون مادر آنا ماریا اهل برزیل بود و خب میتونستن خیلی راحت برن برزیل. ولی چرا نمیتونستن این کارو بکنن؟ یک مشکل بزرگی وجود داشت، اونم این که حضانت آنا ماری از خانواده‌اش گرفته شده بود و معلوم نبود دوباره کی حضانت بچه رو بهشون بدن، چون بالاخره باید بررسی میکردن شما بچه‌تون رو چجوری تربیت کردین که همچین قتلی انجام داده. نکنه آنا ماری هم توی خونه مورد آزار و اذیتی قرار میگرفته، نکنه یه رازهایی وجود داره که ما باید بفهمیم. طبق تحقیقاتی هم که من کردم فعلا تحت نظر دولت و
حضانتش رو ندادن دوباره به خانواده‌اش و خب وقتی همچین چیزی باشه نمیتونه کشور رو ترک کنه. توی یه مصاحبه‌ای هم خانواده آناماری میگن که ما تمام تلاشمون رو داریم میکنیم که بتونیم دوباره حضانت دخترمون رو به دست بیاریم و برگردیم به زندگی نرمال، بتونیم مهاجرت کنیم به برزیل، جایی که گذشته رو فراموش کنیم و یه زندگی جدیدی رو آغاز کنیم. اخی چه رمانتیک. اشک تو چشام جمع شد. یعنی قراره قاتل یه دختر 12 ساله بره برای خودش آزادانه توی یک کشور دیگه یک زندگی جدیدی رو آغاز کنه، از سختی‌های چند ماه اخیر دور شه و این در حالیه که لوئیز و خانواده‌اش حتی بعد از این اتفاق 1 ثانیه هم نتونستن رنگ آرامش رو ببینن. هیچ رنگی هم که از عدالت ندیدن. اونا زندگی نداشتن، اونا زندگی که ازشون گرفته شد نباید بهشون برگرده. یه جای دیگه هم پدر آناماری توی یه مصاحبه میگه که دخترم الان داره دارو میخوره، زیاد حالش خوب نیست از بعد این قتلی که اتفاق افتاده. یعنی مثلا میدونین یهو خوابیده بودن، یهو یه قتل اتفاق افتاده گردن آناماری. ولی anyway آره بعد از این اتفاق دیگه آرامش نداره، مدام داره گریه میکنه و حالتیه که نمیتونه با شرایط بد کنار بیاد. پس ما باید مهاجرت کنیم به برزیل، میدونین، چون که حال بچه‌ی ما خوب نیست. و حالا درباره اون یکی دختر، اون یکی قاتل نمیدونیم. هیچ اطلاعاتی موجود نیست. هیچ کس نمیدونه دقیقاً این دختر بعد از اینکه تبرئه شدن، یعنی کیس کلوز شد، کجا داره، چیکار میکنه، خانواده‌اش کجاست. مثلا یه حالتیه که انگار چست شدن رفتن هوا. ولی خب احتمالش زیاده که اون دختر هم مثل آنا ماریا حضانتش از خانواده‌اش گرفته شده باشه و تحت نظر دولت باشه. و در نهایت این پرونده قانون آلمان همون کاری رو کرد که طبق قولی که تو قانون داده بودن باید میکرد، حفاظت از قاتلین. و دیگه یه جوری شد که لوئیز کم کم از ذهن مردم پاک شد، حتی با وجود اینکه این پرونده جدیدیه و اونقدر قدیمی نیست. گفتم بهتون تو سال 2023 اتفاق افتاده. عکساش از اینترنت حذف شدن، ویدیو ازش خیلی کم موجوده. حتی تو همون ویدیوهایی هم که موجوده تمام چهره لوئیز رو بلور کردن. یعنی شما نمیدونید من عرقم در اومد که چند تا عکس برای این پرونده واسهتون پیدا کنم. و همزمانم اون 2 شخص قاتل هر چند کودک اما به هر حال قتل انجام دارن برای خودشون آزادانه میگردن و زندگیشون رو ادامه میدن. حتی شاید برای مهاجرت و شروع یک زندگی جدید دارن برنامه میچینن. مثل روال همیشگی این چنل بریم چند لحظه راجع به مقتولمون صحبت کنیم و باز بیاید پیش من. لوئیز دختر کوچیک مهربونی که فقط 12 سالش بود، دختری که عاشق زندگی بود، خانواده‌اش دوستش داشتن و پر از رویا برای آینده بود، ولی به طرز وحشیانه‌ای درست وسط اعتماد و رفاقت توسط همونایی که بهشون میگفت بهترین دوست از دنیا گرفته شد. لوئیز قربانی سیستمی شد که بعد از قتلش بیشتر از قاتل‌ها محافظت کرد تا خودش. امروز راجع بهش حرف زدیم چون نباید قربانی ها محو بشن، صدای اونا باید شنیده بشه حتی اگه خودشون دیگه نباشن. یادش زنده و گرامی. ممنون از اینکه تا اینجا با من همراه بودید. اگر فقط میخواستید پرونده رو بشنوید خیلی لطف کردید تا اینجا وقت گذاشتید. اگر اولین ویدیویی بود که از من دیدید یادتون باشه حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم بزنید که من وقتی پرونده جدید میذارم آب دستتونه بذارید زمین بیاید نگاه کنید، چون باید این کارو بکنید. میدونید این کاریه که دوستای صمیمی برام هم میکنن و من تو چند تا پرونده قبلی گفتم ما دیگه از دوست صمیمی خارج شدیم، ما نام زدیم همه با هم. و میبینم بعضیاتون برام کامنت میذارین سلام نامزده عزیزم، سلام بر تو. جالب و حال میدادم مثلا چند هزار تا نامزد داشته باشه. و خب رفقایی که تا انتها میمونن که ما بشینیم یه گاسیپی بکنیم، این یه چوسر نگه داشتم واسه ته پرونده. دختر یعنی چی؟ یعنی چی که هیچ حکمی نگرفتن؟ بذارید یه چیزی از ته دل باهاتون در میون بذارم. این پرونده یکی از ناراحت کننده ترین و دردناک ترین پرونده هایی بود که من کاور کردم. نمیدونم چرا هر پرونده‌ای ما تو آلمان بهش میرسیم جیگر آدم کباب میشه. مارکس رو یادتونه؟ چند تا پرونده قبلی اونم تو آلمان بود. اصلا من روانم دیگه به هم ریخته بود. حالا این پرونده چرا انقدر بر من ناراحت کننده بود؟ نه فقط به خاطر میزان خشونت بالایی که این کیس داشت. یه چیز دیگه باعث شد خیلی دلم بگیره. اونم این که وقتی میخواستم بگردم دنبال عکس‌های لوئیز، همین میزان کمی عکس که دیدید وجود داشت. یعنی almost nothing، تقریبا هیچی پیدا نکردم. حالا باز کار توی ادیت بره مشخص میشه، ولی یادم فقط 2 تا عکس ازش دیدم، فقط 2 تا عکس. و ببینید این اکسیدنت نیست، این
از قصد اینجوری شده، چون دادگاه سعی داره که از قاتل‌ها محافظت کنه. میدونید با این باور که خب مقتول که مرده، قاتلین زیر 14 سال هستن و ما باید ازشون، از هویتشون، از همه چیشون مراقبت کنیم. پس بهتره که این کیس کلا فراموش شه. اومده چیکار کرده؟ اومده رسما قربانی رو حذف کرده. و ببینید موضوع اصلا الان فقط تصویر نیست، موضوع فراتر از اینه. وقتی این اتفاق میفته، یعنی توی یک پرونده‌ای ما یک مقتولی رو داریم که نه اسمش، نه عکسش، نه تصویرش، هیچ چیزی ازش موجود نیست، یعنی صداش داره حذف میشه، یعنی همه چیش داره حذف میشه و از یاد آدم ها میره. سیاست پشتشو گرفتید؟ حالتی که انگار هیچ وقت وجود نداشته این دختر. این در حالیه که قاتلینش دارن برای خودشون خیلی راحت به زندگیشون ادامه میدن، درسشون رو میخونن، به اینترنت دسترسی دارن، میگن، میخندن، میرقصن، با اطرافیان در ارتباطن، نفس میکشن، نفسی که از یکی دیگه گرفتن خودشون دارن هنوز نفس میکشن، دارن بزرگ میشن، میتونن بعدها تشکیل خانواده بدن. انگار نه انگار که یک زمانی جون یک نفری رو گرفتن. و به نظر من این قانون خیلی مسخره است، مخصوصا تو سال 2025. ببینید چون بچه‌های 12-13 ساله الان واقعا اندازه بچه‌های 19-20 ساله زمان قدیم میفهمن. نسل جدید هی داره باهوشتر میشه، شعور و درکش داره بیشتر میره بالا. توی همین کیس این دوتا دختر انقدر باهوش بودن که قبل از اینکه قتل رو انجام بدن دابل چک کردن، قانون رو برداشتن چک کردن که خب ما مطمئن شیم که آیا 100% میتونیم قصر در بریم. خب آره حل میتونیم، پس بریم یکیو بکشیم. این نشون دهنده هوش طرف دیگه. میدونید با محمد آقا با 600 سال سن و لنگای درازش اول میزنه، یه کاری رو انجام میده، یه گندی میزنه، یه خرابکاری میکنه، بعد تازه که تو هچل افتاد به عقلش میرسه که کاش من یه چکی میکردم مثلا ببینم عواقب این کارم چیه. بعد این دوتا دختر واقعا مثل دوتا وکیل نشستن این موضوع رو چک کردن. و خیلی عجیبه که آلمان این قانون رو عوض نکرد، چون ما توی خیلی از پرونده ها این اتفاق رو دیدیم. مثلا یک کیس، یک قتل اتفاق میفته و به خاطر اون قانون عوض میشه برای همون پرونده حتی، ولی آلمان برای این پرونده این کارو نکرد. به هر حال این بود از پرونده امروز. خیلی اعصاب خورد کن بود، خیلی ناراحت کننده بود، ولی به نظرم حتما باید راجع به این چیزا صحبت شه. امروز دقت کردید من با لباس خونگی اومدم و نشستم دارم براتون ریکورد میکنم. دیگه همیشه نباید لباسای آنچنانی مثلا چی واسهتون بپوشم. یه وقتا با پیژامه میام میشینم و براتون ریکورد میکنم. تن چارلی هم لباس نکردم. شنبول پیدا امروز جلوی دوربین، به خاطر اینکه هوا اینجا ذره گرمتر شده و خب احساس کردم که بچه ممکنه گرمش بشه، اذیت بشه. یه چیز دیگه هم بهتون بگم قبل از اینکه دیگه با هم خدافظی کنیم و بریم. من اینو بارها گفتم ولی خب بازم میگم دیگه، احتمالاً یه سری دوستان، یه سری مخاطبا جدیدن و مثلا اون پرونده های قدیمی تر رو ندیدن یا اون بخش رو ندیدن. زیاد میبینم میپرسین که آخه چارلی گناه داره، مثلا چرا همش خوابه، قرص خواب بهش دادی؟ اولا که what the fuck، چرا من باید به بچه قرص خواب بدم؟ من خودم قرص خواب نمیخورم. مورد بعدی این که شما تمام 24 ساعت روز من و چارلی رو نمیبینید که، شما فقط دارید چند لحظه از همین قالب قابه در واقع ریکورد کردن من رو میبینید که طبیعتاً وسطاش چارلی میاد اسباب بازیشو برای من میاره، باش بازی میکنم، کات میدم، شما نبینید، چون خب نمیتونم که مثلا همینجوری بذارم ریکورد کنه و شما بازی کردن من و چارلی رو ببینید. بعد معمولا روزایی که من میخوام ریکورد انجام بدم، گل پسرم باش کلی بازی میکنم، میبرمش بیرون، انرژیشو تخلیه میکنم و انقدر خسته است که میگیره کنار من میخوابه. اتفاقا خیلی شیطونه، بسیار بسیار بچه شیطونیه، اما دوربینو میشناسه، میدونه که وقتی من کامرا رو میذارم و دارم صحبت میکنم یه چیزی هست، چون وقتی هم میخوام ازش عکس بگیرم با دوربین قشنگ پوز میگیره، قشنگ اینجوری وای میسته که مثلا ازش عکس بگیریم. نمیدونه دقیق کانسپت پشت این دوربین چیه، ولی میدونه که یه چیزی هست و باید ساکت بشینه و فقط با حرفای منو گوش کنه. حتی چند بار دیده بودم یه سری کامنت گذاشته بودم وای چه همش چقدر میخوابه، چرا همش خوابه، مریضه، ببرش دکتر. یعنی از اون سر دنیا اکبر آقا فهمید که چارلی مریضه و من باید ببرمش دکتر. خلاصه نه اینجوریان نیست. داستان من و چارلی اینه. این بچه
نه قرص خواب میخوره، نه مریضه، نه هیچ، همه چیز نرماله. صرفا با چند دقیقه، چند لحظه، حالا مثلا ویدیوی یک نفر رو دیدن، آدم نمیتونه یک نسخه واسه کل زندگی و هلت خودش رو پتش ببنده. ولی خب جالبه، کلا بعضی کامنت ها واقعا بانمکه، میخندم. مرسی تا اینجا با هم همراه بودید. حتما یادتون باشه برام کامنت بذارید، نظرتون رو راجع به این قانون مسخره آلمان بنویسید. البته نمیدونم، شاید از نظر بعضیاتون مسخره نباشه، شاید بعضیاتون یه مثلا پوینت خاصی توی این قانون پیدا کنید. من خیلی مشتاقم بیام نظرتون رو بخونم. شاید از زاویه متفاوتی به این موضوع نگاه کردید که من نگاه نکردم. از خودتون مواظبت کنید. مثل همیشه به زودی با پرونده دیگه میام سراغتون. فعلا